سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلند شمالی رخشانه امامعلی روز 27 ینور سال 2022 با وزیر دولتی بریتانیای کبیر عاید به آسیای جنوبی و اتحاد لورد طارق احمد ملاقات انجام داده است. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان خبر داد که در این ملاقات دایره وسیع مسائل همکاری دوجانبه تاجیکستان و بریتانیای کبیر را در ساحه‌های گوناگون مورد بررسی قرار داده، راجع به دورنمای رشد آنها تبادل افکار نموده، طرفها همچنین اطراف مسائل مهم منطقوی و بین المللی ابراز نظر کردند. بنا به گزارش وزارت خارجه، لورد طارق احمد در فعالیت من بعد رخشانه امامعلی باعث سفیر تاجیکستان در بریتانیای کبیر کامیابی ها آرزو نمود. لورد طارق احمد نیز تصوراتش از دیدار با رخشانه امامعلی را در توییتر چنین بیان کرده است: خوشنودم که با رخشانه امامعلی نخستین زن سفیر تاجیکستان ملاقات کردم و مسائل ثبات در منطقه، اقلیم، رشد اقتصادی و حقوق انسان را بررسی کردم. از بس که ما 30 سالگی روابط دیپلماتی را تجلیل میکنیم، من بی‌صبرانه منتظر همکاری‌های مشترک جهت رشد مناسبت‌هایمان هستم. طارق محمود احمد 3 اپریل سال 1968 در محله لمبت در جنوب لندن در عائله مهاجران از ولایت پنجاب پاکستان به دنیا آمده. از نگاه مذهبی مسلمان و پیرو رویه احمدیه می باشد. او تاجر موفق و سیاستمدار است که از حزب کنسرواتورهای بریتانیا نمایندگی می کند. طارق احمد سال 2011 با صورت عمرباد پیر انتخاب شده. در نوع مرتن شهر لندن به او عنوان لورد اومبلدون را دادند. طارق احمد از سال 2017 وزیر دولتی بریتانیای کبیر عاید به آسیای جنوب و اتحاد است. رخشانه امامعلی دختر چهارم از 7 دختر پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان و همسر مالک شرکت بزرگ فراز و دهها شرکت و کارخانه به نام او مربوط شمس‌الله صاحبوف می باشد. امامعلی رحمان روز 15 دکامبر رخشانه امامعلی را سفیر تاجیکستان در بریتانیای کبیر و ایرلند شمالی تعیین کرد. رخشانه امامعلی در این مقام مسعود خلیفه زاده را که با سبب به کار دیگر گذشتن از وظیفه آزاد کرده شد عوض کرد. رخشانه امامعلی تا سال 2012 که شوهرش به حیث نماینده تجارتی تاجیکستان در بریتانیای کبیر کار میکرد نیز در لندن به سر میبرد و در سفارت تاجیکستان کار میکرد. بعد بازگشتش به تاجیکستان رخشانه امامعلی در وزارت کارهای خارجه به کار درآمد و در سالهای آخر در مقام معاون سردار ریاست سازمانهای بین المللی این وزارت کار میکرد. رخشانه امامعلی از فرزندان پرزیدنت امامعلی رحمان نخستین نفر است که به مقام سفیر تعیین شد. اشرف گلوف یک داماد امامعلی رحمان سفیر تاجیکستان در ترکیه است. آزاده رحمان دختر دوم پرزیدنت تا تعیین شدنش به مقام رئیس دستگاه پرزیدنت در سال 2016 چندین سال در مقام سردار ریاست کنسولی، معاون وزیر و معاون اول وزیر کارهای خارجه تاجیکستان کار کرده بود.